سلام. امروز خونمون کثیف بود. منم بهار رو بلند کردم گفتم عزیز دلم پاشو خونه رو تمیز کن. اونم بنده خدا خونه رو خواست تمیز کنه. هی از این ور ماشین لباسشویی رو نه ظرفشویی رو برداشت، بعد خونه رو تمیز کرد. این سینکر رو ببین چقدر کثیف بود، الان داره تمیز میشه، خیلی خوشگل میشه. مرسی زنم که هستی، مرسی همسرم که هستی. واقعا آشپزخونه خیلی کثیف بود. الان که دارم آشپزخونه رو میبینم یواش یواش داره تمیز میشه. مرسی. ببین چه ادایی، چه خوشگل، چقدر ناز داره تمیز میکنه. آفرین بهش. حالا منم که دارم نظاره میکنم اونور نشستم و دارم اخبار میبینم. بعد که این قابلمه و نمیدونم ظرف و ظروفا رو شست کامل، بنده خدا سینک هم تمیز کرد. خیلی خیلی ممنونم ازش. ولی سمت اوپن هم خیلی کثیف بود. بهش گفتم برو اوپن رو تمیز کن، گفت بذار اول سینک رو تمیز کنم. اینجا خیلی کثیف بود. ماشاءالله بهش تمیز کرد. رو اوپن هم برداشت خالی کرد. بعد کاملا اوپن رو تمیز کرد. فکر می‌کنم از این ماده ها زد که من نمیدونم اسمش چیه. منم اونور ببین دارم اخبار میبینم. ولی بنده خدا خیلی زحمت کشید داره تمیز میکنه. بعد اومد کل آشپزخونه رو تمیز کرد. واقعا ازش راضیم. اونم از من راضی باشه. منم میرم سر کار میکنم براش.